don't know, Tony. It's like just the fucking regularness of life is too fucking hard for me or something. I don't know. ساعت 5 بعد از ظهره و تازه یادت میاد که گزارشی که هی عقب مینداختی تا فردا بیشتر مهلت نداره. وقتشه که جدی بشی، لپتاپتو باز کنی و یه سری به گوشیت بزنی. شاید هم یه ویدیو تو یوتیوب ببینی. اصلا شاید بهتر باشه اول شام درست کنی با شکم خالی که نمیشه کار کرد. معمولا آشپزی رو خیلی دوست داری، ولی وقتی این کار نصف و نیمه رو سر ریخته سخت میتونی ازش لذت ببری و وای ساعت چنده؟ خیلی دیره. شاید بهتر باشه فردا صبح انجامش بدی، نه؟ این چرخه تنبلی و پشت گوش انداختنه و باور کن همه ما یه جورایی توش گیر کردیم. ولی چرا با اینکه میدونیم ضرر داره بازم پشت گوش میندازیم؟ البته هر کاری رو عقب انداختن اسمش تنبلی نیست. مدیریت درست زمان یعنی بدونی چی مهمه و چی میتونه صبر کنه. ولی وقتی کاری رو که گفتی انجام میدی بدون هیچ دلیل منطقی عقب میندازی، در حالی که میدونی آخرش به ضرر تموم میشه، اون وقت دیگه تنبلی محسوب نمیشه. واضحه که این کار منطقی نیست. نکته جالب اینجاست که پشت گوش انداختن یه جور واکنش طبیعیه که بدنمون برای محافظت از خودش انجام میده. مغز ما اون کار رو به چشم یه تهدید میبینه و سعی میکنه ازش فرار کنه. مثلا وقتی یادت میفته که باید گزارش رو بنویسی، مغزت مثل وقتی که یه خطر واقعی حس میکنه واکنش نشون میده. بخشی از مغزت که اسمش آمیگدالاست، همون قسمتی که احساسات رو پردازش میکنه و تهدیدها رو تشخیص میده، یه سری هورمون مثل آدرنالین ترشح میکنه که باعث استرس و وحشت میشه. این ترس و استرس اون بخش منطقی مغزت رو که قرار آینده نگر باشه و احساساتت رو کنترل کنه از کار میندازه. و دقیقاً توی همین لحظه است که مغز تصمیم میگیره به جای روبرو شدن با مشکل یه کار آسان‌تر انجام بده تا استرست کمتر شه. حالا شاید به نظر بیاد که این عکس‌العمل زیادی شدیده. هرچی باشه این فقط یه ضرب العجل یا ددلاینه، نه یه حمله خرس وحشی. ولی واقعیت اینه که ما معمولاً وقتی کاری برامون حس بد ایجاد میکنه یا بهمون استرس میده، اونو پشت گوش میندازیم. تحقیقات روی دانشجوهایی که عادت به عقب انداختن کارها داشتن نشون داده که اونا معمولاً کارهایی رو که استرس‌زا یا سخت به نظر می اومده بیشتر عقب مینداختن و هرچی بیشتر انجام یک کاری رو به تعویق بندازی سخت‌تر به نظر میاد. توی یه آزمایش از دانشجوها خواستن که هر چند وقت یه بار بهشون یادآوری بشه که باید درس بخونن. وقتی واقعاً داشتن درس میخوندن میگفتن که اونقدر هم سخت نیست. ولی وقتی داشتن پشت گوش مینداختن تصورشون از درس خوندن خیلی استرس‌زا بود و همین باعث میشد شروع کردن درس براشون سخت‌تر شه. چون پشت گوش انداختن بیشتر از روی احساسات منفی اتفاق میفته. بعضیا بیشتر از بقیه بهش دچار میشن. آدمایی که کنترل احساساتشون براشون سخته یا اعتماد به نفس پایینی دارن، بیشتر احتمال داره که تنبلی کنن، حتی اگر مدیریت زمانشون هم خوب باشه. یه باور غلط رایج اینه که فکر می‌کنیم آدما کاراشون رو عقب میندازن چون تنبلن. در حالی که آدمی که واقعا تنبله کلاً بی‌حال و حوصله است و هیچ کاری انجام نمیده، نه اینکه خودش رو با کار دیگه سرگرم کنه. پس اگه کاراتو هی پشت گوش میندازی، مشکلت اینه که زیادی اهمیت میدی. خیلی از آدمایی که کاراشون رو عقب میندازن از ترس اینکه کارشون اونطور که میخوان نشه اصلاً سمتش نمیرن. ولی هر دلیلی که داشته باشی نتیجهش یکیه. آدمایی که زیاد کاراشون رو عقب میندازن معمولاً دچار اضطراب، افسردگی، احساس گناه، استرس زیاد و حتی مشکلات جسمی مرتبط با استرس میشن. و بدتر از همه چون این کار باعث میشه استرست موقتاً کم بشه، بدنت یاد میگیره که پشت گوش انداختن یه راه خوب برای فرار از استرسه و همین چرخه ادامه پیدا میکنه. حالا چطوری از این چرخه لعنتی خلاص شیم؟ قبلا فکر میکردن که باید آدمای تنبل رو مجبور کرد تا با دیسیپلین و مدیریت زمان خودشون رو اصلاح کنن. ولی محققای امروزی بیشتر معتقدن که این روش نتیجه عکس داره. اگه زیادی به خودت سخت بگیری، حس منفی بیشتری به اون کار اضافه میکنی و اینجوری حتی ترسناکتر به نظر میاد. برای اینکه این چرخه رو بشکنی، باید احساسات منفی رو کمتر کنی. چند تا راه ساده هست که کمک میکنه. مثلا اینکه کارت رو به بخشای کوچیک‌تر تقسیم کنی. یا بنویسی چرا این کار بهت استرس میده و بعد سعی کنی اون نگرانی‌ها رو برطرف کنی. همچنین بهتره چیزایی که حواست رو پرت میکنن از دور و برت دور کنی. ولی مهمتر از همه اینا اینه که با خودت مهربون باشی. خودت رو ببخشی و به جای سرزنش کردن خودت یه برنامه درست و حسابی بچینی که دفعه بعد اینطور نشه و بهتر عمل کنی.
چون اگه این چرخه استرس و پشت گوش انداختن همینطور ادامه پیدا کنه، آخرش هممون ضرر میکنیم. فراموش نکنین که این ویدیو رو لایک کنید و اگه از اینجور محتواها خوشتون میاد چنل ما رو سابسکرایب کنید و با دوستاتونم به اشتراک بذارید. توی ویدیوهای بعدی منتظرتون هستیم.